درود، وقتتون بخیر. من جابر هستم و اینجا کانال جستجوگر شهاب سنگه. امروز میخوام از یک تجربه شخصی برای تفکیک سنگ‌های مشکوکم به شهاب سنگ و به نسبت سنگ‌های زمینی براتون بگم، چون من از اون امکانات آزمایشگاهی و مراجع دانشگاهی معتبر برای آزمایش سنگ‌ها دور هستم. اینطوری میام سنگ‌هامو اول بررسی میکنم و جدا سازی میکنم. یک عکس با کیفیت از سنگ میگیرم با یک دوربین خیلی خوب و بعد زوم میکنم روی اون تا جزئیات اون سنگ رو بیشتر و بهتر ببینم تا بتونم مطمئن بشم این سنگ زمینی هست یا شهاب سنگ یا مشکوک به شهاب سنگ، که حداقل چطوری اونا رو تفکیک کنم. حالا با مثال بگم، اینجا من چند الگو میبینم که با هم اینجا میبینیمشون. این یک الگو، این همینطور، اینجا خودش همینطور، اینجا. خب حالا بخوایم زوم کنیم اینا رو یکی یکی بررسی بکنیم با دقت بیشتر. ببینید اینجا یک الگویی هست که از موج سوختن شکل گرفته. ببینید از این سمت و در نهایت اینجا. این یک موج سوختن هست، مشخصه مسیرش هم. اینجا دوباره همینطور، این مرکز بوده و حالا این موجهای سوختن که شکل گرفته و این فرو رفتگی ها رو به وجود آورده. این هم همینطور. باز بخوایم حتی زوم کنیم الگوهای کوچکتر مثل همینم دوباره شکل گرفته. اینجا باز همینطور. این هم داریم، میتونید راحت ببینید. این هست به چه شکل، اینطوری که این موجهایی که شکل میگرفته مشخص هست. باز هم داریم اینجا این مرکز هست و این موجهایی که شکل گرفته فرو رفتگی ایجاد کرده. اینجا همینطور. باز اینجایی که خود سنگ ضربه خورده و شوک اولیه بهش وارد شده و جدا شده کاملا مشخص هست. خود ضربه اولیه مشخصه که از اینجا خورده بوده، چون اینجا فرو رفتگی اصلیه هست و بعد از اینکه این سنگ اینجا جدا شده تکه ازش، مشخصه که حتی دوباره اون ذوب شدگی به خاطر گرما رو توش هست مشخصه. اینطوری راحت‌تر میتونیم تشخیص بدیم که این سنگ زمینی هست یا شهاب سنگ که بخوایم تفکیکش بکنیم. این موجهایی که دوباره اینجا داریم متفاوت هست، هر کدوم به سمت‌های متفاوتی هم رفتن و ما اینطوری راحت‌تر باز میتونیم تشخیص بدیم که این سنگ رو جزء کدوم دسته بذاریم، توی اون دسته از اونایی که خیلی خیلی مشکوک هستن یا زمینی هستن. اینجا کاملا مشخصه و یکی از بهترین چیزهایی که میتونیم متوجه بشیم این لبه برگشتی هست که اینجا هست. و حالا من فیلم این سنگ رو دارم توی کانال، میتونید برید ببینید، لینکش رو میذارم. اینجا این لبه برگشتی به خاطر این بوده که از زیر شعله سوختن داشته برمیگشته به بالا و این لبه برگشتی رو به وجود آورده. پس با این حساب من این سنگ رو کاملا جدا میکنم به نسبت سنگ های دیگه و میتونم تشخیص بدم که این شهاب سنگ هست و یا انقدر مشکوک به شهاب سنگ هست که خیالم رو راحت تر میکنه و بعداً سر فرصت اینها رو میتونم برسونم به یک مرجع خیلی خوب برای اینکه آزمایش بشه روشون و تشخیص داده بشه قطعیت اون شهاب سنگ بودنشون.